سلامتی با ارزش‌ترین پول دنیا تومن، چون هم تو توش هستی هم من. سلامتی کسی که تو خیالمونه ولی بی خیالمونه. سلامتی کسی که مثل خط سفیدایی توی جاده است، تیکه تیکه میشه ولی تا آخر راه باد میاد. سلامتی سرنوشت که نمیشه اونو از سرنوشت. سلامتی اشک که وقتی میاد طرف خالی میشه و بقیه پر. سلامتی مردایی که از پل نامردی رد نمیشن ولی تو دریای مردونگی غرق میشن. سلامتی اونایی که به پدر مادرشون احترام میذارن و میدونن تو خونه ای که بزرگترها کوچیک بشن، کوچیکترها هیچ وقت بزرگ نمیشن. سلامتی اونی که درونش داره میسوزه اما ترجیح میده لباشو بدوزه. سلامتی اونایی که اگه 100 تا بهارم بیاد و بره متحول نمیشن، بعد میبینن اما بعد نمیشن. سلامتی کسایی که جسارت عاشقانه از دست دادن رو دارن، نه حقارت به هر قیمت نگه داشتن. سلامتی اونی که واسه رفتنش گریه کردیم، رفت واسه دوستاش تعریف کرد، خندیدم. سلامتی درخت، نه به خاطر میوه‌اش، به خاطر سایه‌اش. سلامتی کلاغ، نه واسه خاطر سیاهیش بلکه واسه یه رنگیش. سلامتی اونایی که 2 نفرن و نفر دومشون رو با دنیا عوض نمی کنن. سلامتی اونی که میتونست ازت انتقام بگیره، میتونست تو جمع خرابت کنه، میتونست اشکتو در بیاره، میتونست ولی دلش نتونست. سلامتی فریاد، شاد و غمگینش فرق نداره، اونا که حتی دل میان و میشن داد. سلامتی اون پیرمرد کوه که پیاده راه رو طی میکنه، چقدر صبور. سلامتی یار، دوست داشتن و دل بیقرار. سلامتی اون گل خشک اما بدون خار. سلامتی دوست که هرچه میکشیم از خود اوست. سلامتی اون 2 خط موازی که گرچه نمیرسن به هم اما میرن با هم تا ته بازی. سلامتی مرام، همه ی حرف نزدناش از لام تا کام. سلامتی جوونی و رویاهای خام که هر روز تو پر میکنن صبح تا شام. سلامتی درد، حرفه ی مرد، فکرایی که روز و شب دیوونت کرد. سلامتی عشق که هر وقت بهش میرسی آسونی و سختش فرق نداره، حتی قافیه هم براش کم میاره. و در نهایت سلامتی خودتون، سلامتی خودتون، شما که بهترین.